در اولین مصاحبه در ریاست جمهوری، اولین مصاحبه کرد، خبرنگار از ایشون پرسید که شما آیا با آمریکا مذاکره میکنید؟ صریح گفت خیر. گفت نه، بدون هیچ ابهامی، و نکرد. اجازه نداد که دشمن بتوانه بگه که من با تهدید، با تطمیع توانستم، با حیله توانستم ایران رو به پای میز مذاکره بکشونم. نگذاشت. اینی که اصرار بر مذاکره مستقیم میکنن طرف‌ها به خاطر اینه، یک بخش عمدش اینه. ایشون اجازه نداد. البته مذاکرات غیر مستقیم بود، زمان ایشون هم بود، مثل حالا که هست، البته بدون نتیجه. حالا هم گمان نمی کنیم به نتیجه برسه.